در عالم مافیا آوازه های ناخوش پخش شده است. نمیدونم به گوشتون آمد یا نه؟ آمد. کاری میشدگی نیست که داماد ایتکین یوز از خون بیهوش میشده است. بسیار الله نمان، بینم خون به مینه سرم زده است. همه عالم مافیا همین رو گپ زده ایستادند که پیش راه این آوازه ها رو گیریم گفته گپ زدن. به من نگر رفت، چی گپ است این شرمندگی؟ چی شد پدر؟ گپ‌های شنیدم راست است؟ شما چی شنیدید من نمیدونم. باز چی شنویم؟ در تو این خیل چیز نبود؟ در درون خونه آب بازی کنی به تو چیزی نمیشد. از کجا برآمد این کار؟ کدام کار از کجا برآمد پدر؟ به من نگاه کن رفت. در این عالم از همه مهم آبرو و اعتبار است. لازم شود کلت را از دست میدهی، لیکن آبرویت را بای نمیدهی. نگاه کن، در لب جری هستی، خبردار باش. یک پایت در هوا. آوازه های رفت از خون بیهوش می شود را گم نکنی، من خودم تو را نابود میکنم. رو از اینجا. نه رفت، مسئله بختیار چی شد؟ بختیار؟ مسئله بختیار؟ عزیزه گفت که بختیار گفتنی شخص تو را تهدید میکرده است. عزیزه گفت؟ گپ را دراز نکن. بختیارش کیست؟ بختیارش کیست؟ بختیار؟ انا همین خیل آبرویت را باید دهی. بختیار مختیار گفتنی سگ و خر به تو حمله میکنند. به من نگر، رفته آبرویت را تازه کن. از قفایت آوازه از خون بیهوش می شود. می گفته که آدمان را در آب بازی دارن. کنی بین باز آوازه می ماند. گوش کن رفت، داماد ایتکین یوز از خون بیهوش می شود گفته آوازه برایت. من خودم تو را در خون آب بازی می دارانم. حاضر رفتم مسئلهت را حل کن. رو. شما پروا نکنید که ایتکین، آبروی شما آبروی من است. لازم شود اگر تا قطره آخرین خونم. تو هم برو از اینجا. مرا تنها گذار. مایلش اکا، مایلش او را میشوم. حاضر معلوم میشود که هیلاگری اقتای با اکای ایتکین رسیده است. اگر میفهمید مرا رفت نمیگفت. درد سری مو فقط همین است. از خون بیهوش شدن تو رو فهمید است. این رو چیکار میکنیم؟ از کجا خبردار شده است این مسئله بیهوش شدن تو را؟ انوای اقتای مرا با خون بیهوش کرد کو از همونجا فهمیدگیستم. من به تو نگفتم که همین را تبابت کنیم اکه انبیل شد؟ در این عالم کسی ما را قبول نمی کند. میگرگه من نکنم میخیل. اگر فواد آموختگی باشد همه آموختگی است. اکنون ما را عذاب دوده میکشند. پس از بیزار کردید. بیاید رایم از اینجا یک هوای تازه نفس گیریم. مردمه. مرا شما خسته کردید. به خدا بختیار خسته کردید. 10 سالی دیگر پیر شدم. قسم میخورم پیر شدم میباید.
حاضر رفته از رو از خون بیهوش شدن رفعت و ایتکین از وی دست کشید گفته آوازه ها پهن میکنیم. در این حالت دشمنان سوزشوی رفعت رو دیده چیکار میکنن رابط؟ انا همین خیل اینم رفعت رو از بین میبردارم. رویم ماشین رو تو هی کن. همه حجت های تقسیم کردت رو یک تا جمع میکنم. بعد پوستت رو کنده در پوستت کاخ جای میکنم. ریفت رو پاره کرده پسیخ میکشم. با مانند سیخ کباب تاب میدیم. اگه رفته چیزهای دادم رو از رفت گشته میگیرم. آمده خلاص کند کنی بینیم. در موضوع بختیار تو به عزیزه چی گفتی؟ با خدا یکون چی نگفتم. نام بختیار رو خودش از دیست شنید. زود به پدرش رسونده است. معلوم است که برای من تشویش کشیده است. ما در کناری مرگیم و تو باز فکری عاشقی داری. اگه ما میمیره میگویم و فکری عاشقی دارد. خب کن خرگوش. خرگوش گفتی؟ ها با من؟ با کی میشد؟ البته با تو. تو چی ها میگویی؟ تو خدا چی؟ مرا عصبی نکن. خاموشمید. موضوع بیهوش شدن خون چی شد که فکر نمیکنید؟ آقا از کجا اینقدر مسئله کلان شد نمیفهمم. خیر هیچ گپ نه. یک حادثه پسیکولوژی است با سر همه آمدنش ممکن. تو نمیدونی که چقدر حادثه بدواهیم است. این حادثه عادیه که میگویی نامناسب اعتبار همش رو نابود میسازد. اگه برای چی ما با یک تنجی نمیرسیم؟ دایم یک ترس مرگ، دایم تشویش. من این خیل زندگی کردن نمیخوام. نباشد بسرت پرونم خلاص شو. اگه تو دیوانه ای؟ دیوانه کردی مرا بس هست اکنون. بسیار در حراس نشو خیز بچه. در حراس نشوم که بسرم سلاح میگذاری حاضر یگان حادثه میشود. چی شد؟ این خیل زندگی کردن نمیخواستی؟ یک تیر بسرت خالی کنم خلاص شو. از سحر باز ویج مینم رو خورده خراب کردی. ایستو آقا اول ماشین رو مان کنید بعد چی کاری که خواهد کردن گیرید. تو چی میگویی؟ اکا نکن پایهایم شخ شد. اکا به شما درد دلم رو گفتن نمیتونم. گپی حقا میگوید. ای دردهای شما در جانم زده است. مایت کسونی مرا گیرید من میروم. من با نزدی ساحل میروم. ای دختر ایستا بیعقلی نکن. در این وقت شب در ساحل چیکار میکنی؟ دیوانه ای تو؟ ویلدن من از غم گلوگیر شده ایستادم. نفسم میگیرد. رفته یک هوای تازه گیرم. چی؟ اگر با ساحل روی گلویت کشوده میشود ها؟ ممکن کشوده شود. جایی که دایم با جنیر وا میخوردیم با آنجا میروم. خودش نباشد هم خاطرش مرا بهتر میگرداند. خیر من هم با تو بیایم میشود؟ نه پدرم همینجا. یگان چی پرسد تو حل میکنی. اگر تو رو پرسد چی؟ خوب است میگویی. یگان بهانه میابی ویلدن. نفسم گرفته ایستاده از میفهمی. مالش فهمو. فقط یک خیل برو که تو رو نبیند. من یگان بهانه میابم. بودی قد باش به من خبر ده. مایلش جانکم فراموش نکن. مایلش به من خبر دهی. مایلش. این پاد اینی میشه که شما رفته باشه. آدم گپش رو بدل گذرانیده نمیتواند. افسوس که بهترین لحظه های واخوری اولینمون با نوران در همین جو گذشته بود. صد افسوس. برادر چیکار کرده ایستاده ای؟ با کرسی جنجال میکنی؟
ما نوشیدیم تو ماست شدی ها؟ برادر چیزی که استفاده کرده باشی بیار ما هم بینه. یگان چیز استفاده نکردم و نمیکنم. شما هم از پسی کارتون شوید. با من کاردار نشوید. فهمیدید؟ روید کاری خودتون رو کنید. تو چی گفته ایستاده ای؟ شما بسیار نوشیده اید. قوتی راه گشتن ندارید. روید از پسی کارتون شوید. تو با ما سر به سر شدنی؟ به نظرم شما گپ رو به نزدی نفهمیدید. روید گم شوید از اینجا. تو با ما سر به سر شدنی؟ کوبیا کنیزن ضروریت رو نشان ده. کنه بیا احمق. جانر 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 سوختای من دست ببرداری ها؟ احمق نزن جانر نزن او را نزن جانر نزن او را میکشی. اگه خیز یک حدیثه شد. خوب هستی؟ باز همین توی دویم بلویت را گفته میگردی. رفتیم خبری از خون بیهوش شدن ریفت به عالمی مافیا پهن شود ما نیست و نابود میشویم. برای پیشگیری چیکار کنیم؟ جونم یک دوگانه هم گفت که تو از خون بیهوش میشده ای. این گپ درست است؟ چرا من نمیدونم؟ اوه از کی باز با رفیقای تو این خبر آمده رسید؟ نمیدونم. میلش اونقدر مهم نیست. پگاه روزی اخیر از یاد نبرار. خبر رسیده اومده باشد ما تمام شدیم. من تو را گفتم بسیار گپ نزن تا پگاه حل میکنیم. نگفتم که از این آدم شیف نمیبراید. آخر این چی گپ است؟ شما گشته و برگشته گناه رو با من بار میکند. من چی کار کردم اکا؟ چی خیل کار کردم میگویی؟ 2 دقیقه تو رو تنها گذاشتیم از خون بیهوش شدنی تو رو همه فهمیده است. آبروی 40 ساله آقای رفت رو در یک روز نابود کردی. دف شو. این کی باشد؟ آدمی ما. پدر چوربچی به تیمورخونه ما آمده است. شرط گذاشته است اگر رفت حجت‌های گرفته‌اش را باز نگرداند همه کارخانه‌هایش را زده میگیرم گفته است.
این چوربچی از کجا برآمد باز؟ انیل ما با این آدم کاردار شدیم؟ نه اکا ما با او چی کار کردیم که؟ من یک بار با او کاردار شدم. تو خودت تنها؟ ها؟ به شما هم جایی میرفتگی ما هست؟ مال و ملک بیچاره ها را صاحبی کرده است. چوربچی پرخور. من هم رفته وی را یک زیارت کردم. اوهو، یعنی تو خودت رفته تنها به چوربچی سربستر شدی ها؟ ها که؟ نقص نباشد یک باری دیگر زیارتش کنیم. از وی حسابی کاری کردهش رو پرس. کنی بینم چی خیلی زیارت میکرده باشی. آقا اینقدر سلاح زیاد لازم نیست. من در آنجا دستو در کیسه چشمانا پوشیده رفته بودم. اون وقت ها نام داشتی. وقتی که نامت رو میشونیدن همه در جویش تر میکرد. بازیر من رفت شکر هستم گویی. همه با تو زیر مویلب میخندن. یک نقشه عالی جناب دارم. نقشه ها؟ نه که من مرام هم با قیافه دیگر نمیبرایم. اون نقشه نه. این دفعه نقشه هم دیگر است. این چه خیلی نقشه اکا؟ نقشه ای که آوازش بلند می شود. در عالم مافیا همه رو در حیرت می گذارد. آبرویت رو از نو صاحب می گردی. اکای ایتکین اکنون ریفت رو دیگر پشتیبانی نمی کند رمزی. بله بله من هم بسیار غمگین شدم. خیر وا میخوریم. کارها حل شد رابرت. در یک مدت کوتاه جسد ریفت رو به یگان دشت میپرتویند یا در مجلس حکم قتلش رو میبرارند. دیگر یگان راه ندارد. با یک امکان رابرت، با یک امکان هم تو جای میروی. همین خیلی نه. این اکجا من با اومدم. رئیس این رو باز هنگامی از قفای جنیر گشتن دستگیر کردیم. باز همین تو ها کمان شدی بیک. شدی بیک لطو کوب میخواهی ها؟ راست بسرت تیر خالی کنیم. تو چرا تو حال از قفای جنیر میگردی؟ اکا میبخشی من با جنیر چی کار دارم؟ من ایریشوی جنیرت بذارم. من نوران جان مجده دارم. نوران؟ ها. این همون نورانی دوست داشته برادر من بودگی؟ ها اکا من همون را دوست داشتم. من همون دختره دوست داشتم. چیکار بگی دسته؟ من همون دختره دوست داشتم اکا. این دیل گفته نمیشه اکا. وقتی که عاشق شدی که دیل دیگه گوشت نمیکنه اکا. من دیلم نوران میگه. نوران میگه. چیکار کنم اکا؟ چرا تو رو عیبدار کنم؟ عشق به مانند از بازار خریدن مرود آسان نیست. همین خیلی نه؟ اکا چه خیلی که میبینم خودت او آدمی به عقل نبوده. در مسئله عشق میفهمیدی اکا. من که اکا همین دختره بسیار دوست میدارم. در کار شود تمام انسان ها کتی رقابت میکنم. دوستش میدارم. نه یگان کس در این موضوع با من رقابت کردن نمیدونه. نه اکا یا لحظه است. اکا در این مسئله اکا ما او دختره که دوست میدارم با تمام کس گفته میتونم که دوستش میدارم. باوری دارم. باوری پوره داری یعنی؟ پوره باوری دارم اکا. مرا دسته شما برایید. من با این رفیق کمتر چاق میکنم. من همین سرگره در باره عشق در میزدگی رو بسیار هم دوست میدارم. دوستم بیا سر کن.
گذار شینو سر کن. گذار خیر. بشینیم یکا. شینو خیر. کیرم دوره اینقدر ملوتی. خب. چه فهمونم نمیدونم اکا. یا جنبه سوزه جگرم. ای کجا سر کنم نمیدونم اکا. این عشق سبیل مونده اول و آخر ندارد. کجاش که روز اومد نقل کردن گیر. گوش میکنم. خودت رو بدمی کارت پرتوفتی. برای چی این کارو کردی؟ تو هم میبودی همین خیل میکردی؟ البته میکردم. تو رو نمیفهمم نوران. به اندازه جانت رو در خطر گذاشتن مرا دوست میداری. لیکن به من دروغ گفتی. چون که میترسیدم که تو رو از دست میدیم جنیر. به فکری تو من در فکری پول هستم. البته که نه. من اویلم رو در خردسالی از دست دادم نوران. اکم فکر میکرد که جای خالگی آنها رو با پول و مال میپوشاند. من تو امروز یگان کمبودی نداشتم. دویم اکم کوشش میکرد که هیچ احتیاجی نداشته باشم. یگانه احتیاجی که من داشتم این محبت بود نوران. من رو میفهمی؟ من تو رو بسیار دوست میدارم جنیر. من تو رو به نهایت بسیار دوست میدارم. اکم همچنین میگوید. لیکن من به بعضی عشقها باور ندارم. عشقی که در درونش دروغ است من آنجا نیستم. جانم به تو وعده میدهم که دیگر هرگز دروغ نمیگویم جنیر جان. هرگز دروغ نمیگویم. اکا رفت با آدمانش اومده ایستاده است. همه با جایهایش گذرد. سلاحهایتان را آماده کنید. چورباجی؟ شنیدم که با مکان من آمده واهمه کرده ای. اگر حجت های گرفته هم را ندهم همه مال ملکم را زده می گرفته ای؟ خطا میکنه. چورباجی آدمی با عقل است. این خیل کار نمیکند گفتم. ناپوره گفتم. امری مرا گوش نکرده باز نزدم بیاید وی را تیرباران کرده مثل الک سوراخ میکنم گفتم. فهمیدی؟
همین دستم رو میبینی؟ اگر پایان کنم کارت تمام میشود. نارنجک رو میبری، نارنجک رو نشان میدهی. از همین لحظه تو پادشاهی. چی خواهشی که میکنی اجرا میکنی. آنها را چنان شرمنده کن که آبروی رفعت را برقرار کن بختیار. نام تو را بشنوند در دلشان لرزه پیدا شود. احتیاط کن حلقچه رو مکشی. این را؟ بله، اگر او را کشی آبرویت به هوا میپرد. پروانه کن اکا، این کار با عهده من. تو در دست من بوده رو میبینی؟ وقتی این حلقه را کشیدنی من همون به هوا میپریم. فرار دستت را، فرار. همه کسا پرواز کنیم. نه پدر، تو نادرست فهمیدی. پس کن شیطانی را، بزن و زن. با امر شما پدر. آقای رفعت، قربانتان شوم، مرا ببخشید. سلاحایتان را بردارید. بزن و زنید. من خطا کردم. البته هر چی که شما خواهید، هر چی که میخواهید دیگر تکرار نمی شود. تکرار نمی شود. باید تکرار نشود. اینجا بیا. بیا. تازه کن. اگر کفشایم آینه بر این ولتراس نکند موی سرت را کلته میکنم. مایلش پدر، حاضر. انا تازه کردم پدر. میبینیم اینش را هم ها بگو. حاف نگو، ها بگو. ها تماشا کن، در آینه خودت رو میبینی؟ خب ایستا من بینم. آینه برین شده است. آفرین. نگاه کن جار بچی، یکم بار خطا کردی بخشیدم، دویم بار خطا کردی با دل گرفتم، لیکن سیوم بار نمیبخشم. جانت رو میگیرم. مرا فهمیدی؟ فهمیدم پدر. حلقه رو کشید. عزیز سنگزده ایستاده است. عزیز جان. رفعت در کجایی؟ کار کرده ایستادم. کمی کار دراز کشید. چی گفت شد زنگ زده؟ یگان چی گفتنی بودی؟ تو رو فکر کردم. مرا فکر کردی؟ یعنی عادتا تو در همین ساعتها در خانه می شدی؟ از همین جهت بیایم. کار تمام شده باشد. آمدن خواهی آمدن گیر. تو تا حال تو نخوابیده ای؟ تو که نه اومدی من خوابم نبرد. وقتی که من آمدم تو را خواب نبرده. رفعت در همان جایی.
آیا باره فکر کردید که در تاریخ انسانیت احتمال انسانی به شما عیناً مانند وجود داشتن از چند فایز است؟ برای 100 فایز جواب دادنتان باید از حضرت آدم شروع کرده تا زمان ما میلیاردها انسان را پیش نظر بیارید. از این رو میگویند که انسانها جفت آفریده شدند. حتی میگویند که در دنیا هر شخص دوگانی که دارد که هم دیگر را نمیشناسند، یعنی خیلی به هم مانندند. البته از این لحاظ سیما وقت بختیار در پایتخت به دنیا آمد کسی نمیدانست که دوگانی که او رفت شکیب 1 سال پیش در شهر دیگر تولد شده است. خلاصه گپ بختیار و رفت مثل دو پنگوین به همدیگر مانند بودند، ولی بجز مانندی ظاهری دیگر هیچ چیز مشترک نداشتند. آنها در دنیای تماما فرق کننده به دنیا آمده بودند. هیچ کس گفتن نمیتواند که دو نفری به هم مانند در همه کار مانند باشد. آخر مانند بودن اصل آن را داشته نمیتواند. تو که نه اومدی من خوابم نبرد. وقتی که من دام بودم تو را خواب نبردم. رفت در همان جایی. رفت وای آوازی چی بود؟ رفت چی گپ شده ایستاده است؟ یگون چی گپ زن؟ رفت چی شده ایستاده است؟ اوف رفت اول حجت ها رو گرفت، بعد مکان ما رو ترک کند. من تو رو میکشم رفت، میکشم. نیاکه این قصدن کرد. این ما رو کشتن میخواسته که دانسته ترکاند. عزیزت رو فکر کردم خوابم نبرد گفت. من نارنجک و حلقش رو فراموش کردم اکه میمدو راست با دنیای دیگر گذشتم، لیکن به اینم آنقدر گپ نشده است. شکر بسیار. آی عزیز جان من مرا انتظار است. در رویم. آنین میگویم همین پدرلعنت رو دارم اینجا کشم. من به تو نگفته بودم که عشق نشانه ضعیفی است. ببین چی شد. عشق تو در بین ما ترکی قریب که میمردیم. این خیل نگو اکای میمدو. عشق نمیکشد میخنداند. ببین من عاشق شدم کو، از همان روز نمیمیرم. اکای میمدو تو با کیشی میفهمانی. بیا رویم اکا. ای دیگه این زنگ میزند. شونیدگیست. چی کار کنم اکا؟ جواب ده. بلنگو یکش رو مون. لبای پدر. رفت تو چی کار کردنی هستی؟ آبروی از دست دادت را با اینجا و آنجا ترکاندن به دست آوردنی. با تو گفتم آبرو مثل روح است. تا رفت در لای خوتیده ایستاده ای. آگاه باش. خاموش کرد. مانند ملخ دوباره است که می جهیم. سیوم بار کارمون تمام می شود. بختیار هرگز به کسی درباره ترک چیزی نگوی. یگان گپی دروغ بافته گپ زن مایلش. نه اکا به اینم اونا حالا که خوابیدن. منم به آواز با اجرام برآمده لباسم رو عوض میکنم. پروا نکن. خوش اومده آقا رفت. خاموش. آوازت رو نبرار. چی شد پسرم؟ با تو چی شد؟ چی شد پسرم؟ چی شد؟ چی شد؟ با من هیچ چیز نشده است؟ این چی احوال پسرم؟ با احوالم چی شده است؟ با من چی شده است؟ ها اینا بینا ما با وای رفتیم. با کجا؟ وای
کباب پزی رفتیم آنا همون وقتی پختن ناخست همین دود خاکستر بسر روی ما پشکن. پسرم این احوال تو خوب نیست. مادر حاضر اجازه ده من لباسم رو عوض کنم بعد گپ میزنیم. بوی گوشت گرفته است. خدایا توبه مردکی کپا کلون و رفتارش مثل کودک. رفعت عزیزم کی میداند به سر پسرم باز چی بلا آوردی؟ این قدرش هم از حد زیاد لطیفه خانم. به همه چیز من گناهگارم این طور نیست؟ تو نباشی پدرت هست. یک تویتون تمام میکنه دیگرتون سر میکنید. وای پا برداشته است تو پای گذاشته ای. به تربیه. رفعت با تو چی شد؟ کمتر دودی کباب رسید است حاضر میشیم تمام. رفعت التماس به من دروغ نگوی. ترکیش رو شنیدم. شنیدی؟ از کجا شنیدی؟ ها تو از تلفن شنیدی؟ تو خوب هستی؟ بله خوبم یگان چی نشده است با من یک شستشو کرده برای بگو چی نمیماند. وای بختیار گفتنی شخص با تو این رو کرده؟ بختیار؟ چی علاقه دارد با بختیار؟ با پدرت هم تو گفتی وی رو؟ بله. عزیزه جان التماس میکنم تو به این کار دخالت نکن. با پدرت هم یگان چی نگوی از این بعد. این کار بین من و بختیار. من برای تو برای من میدانم لیکن تو غمی مرا نخور جانم. پروا نکن من حل میکنم. رفعت تو بسیار تغییر یافتی. همه طرف دیگر شدی. از رفعت پیشینه یگون نشون نیست. بله این کارها رو هم عوض کنی. یعنی چی خیل؟ خیر ما نباشد. تو رفته شستشو کن بعد گپ میزنیم. ها بله من یک شستشوی کنم. اکای ممدو در رب شا وای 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 پدر جان خبر کن انا همین خیل میترکد. این حالا سرشویش از این بدتر میترکد. به خدا من گناه ندارم پدر جون. همش از روی ممدوح شد. فروختن عادت تو هست. چه خیلی که ممدوح رو میفروشی در وقتش من را هم فروخته بودی. نه آخر پدر جون من شما را یکم بار نفروختم. به خدا که دهانت را کشا. برای چی؟ کشا گفتم. ببخش پدر. ببخش پدر. ببخش پدر. بخشش نیست. اکنون میترکی. بیدار شو. بیدار شوه ابله. خودت خواب نمیروی نمیمونی که ما خواب رویم. روزانه از پس بختیارت میشوم شبانه از پس تو میشوم. گناه من چیست که اینقدر عذاب میکشم؟ اکا به فکر من در خواب و خیال در آمدم.
چه سفسطگویی میکنی؟ هر شب در خوابم آقای رفعت رو میبینم. اما این از شعوری تو برمیخیزد. به تو گفته بودم که در تو سیندروم اورگمی هست. این چی است لکه؟ سیندروم آقای رفعت به تو در آمده است. اینه به سیاحتی به عالمی خوب کرده ای تو من توف کردم، فهمیدی؟ توبه توبه، تو چه خیلی آدم هستی؟ به این هم ما در همین جا در خطریم. باز تو باشی از یک آدمی مرده میترسی. با تو چند بار گفتم آدمانی مرده را در خوابت نبین. در حقیقت او مرده باشد. اگر از همین کار خلاص شویم تو رو به لنسکی رایون به دکتر دیوانه ها میبرم. بس ابله، خواب نکن دیگر. یک نقشه دارم، بحری را میکشیم، همین را هم حل کرده توانیم آبرویمان را نجات میدهیم. در همین ساده که مایلش میخیزم. چرا میخنده؟ هیچ، همین خیل. نه، یگان گپ هست. خوشم آمده. چی؟ تبسم کردنت. خندیدم با تو چنان میزیبد که کاش که دایم خنده کنی. کاش که دایم تو را خندانده توانم. این چیزهای از سر گذرانیده‌مان حقیقت است. با خدا برای من مثل خواب است. بیدار میشویم و تمام میشود. یعنی به مانند هر چیزی زیبا. اگر خواهی هیچ بیدار نمیشوم. میدونی آنقدر به این باور کردن میخواهم که نباشد با تو چی مانع میشود. تو من با تو یک خانه‌داری ساخته کارو نکردم. حسیاتم تو من همه چیز از سر تا پا ساخته کاری بود و اونقدر باور داشتم که ساخته میموند. حیرانم. در اصل کلمه حیران حسیاتم رو پورا افاده نمی کند. مثل یک شخص دیگر است در رو برایم. در اصل همین خیل. یعنی من دیگر شدم. این ممکن است. از یک ظالم عاشق شیدا شدن مگر این ممکن است؟ عوض شده میتواند. ممکن که هیچ دیگر نشده باشم. ممکن که همه این نامبر کردگی هایت در وجود من یگان جا پنهان بود. حاضر با میدان برآمدن را آغاز کرد. چرا حاضر؟ چون که اکنون تو هستی. نمیدونم.
баровардагӣ барин. аз шубҳаҳое доштаам халос шуда наметавонам. баъзе хотираҳое дар ёд доштаам ҳаст. аз хотирам тоза карда натавонистам. масалан, як бор туро бо ду зан дар назди як махоза дида будам. бо ҳардуяшам самимӣ будӣ. баъд ба ман чашмак зада будӣ. он вақт дар ҳақиқат аз ту нафрат карда будам. من هم میبودم با خودم نفرت میکردم. این بیشرفی است. یعنی حاضر من از منی گذشته نفرت میکردم. نباشد این گذشته من بود. یعنی این حادثه کی شده بود؟ پیش از اون وقتی که ما اویله‌داری ساخته‌کارانه کرده بودیم. گویا که نمیدونم. ما رو مسخره میکنی همین طور؟ ای خدا، چرا مسخره کنم؟ همین خیلی میشود. من یک چیز پرسم. مادامی که اینقدر نفرت داشتی، چرا اویله‌داری ساخته‌کارانه کردیم؟ در حقیقت چیزهای اثر گذرانیده‌مان رو تو فراموش میکنی. انا همین حالت مرا در اندیشه میگذارد. برای چی بعضی چیزها رو از خاطر برآوردگی برین میکنی؟ نه، او چرا از خاطر برارم؟ از کجا دونم؟ دویم چیزهای میدونستگیت رو از من میپرسی. عزیزه، از شبه های داشتت به خلاص شوی کوشش نکن. بگذار آنها را من نیست کنم. به من مانع نشو. همین کفایه است. اکا در هر لحظه زندگی من وی دختر وجود دارد. در یگان لحظه زندگی وی من وجود ندارم. در عقل من فقط روح او سیر و گشت میکند. لیکن در عقل وی من میبینم که یگان نشان و نام من حتی خوانده نمیشود. در هر ذره دنیای من وی هست. در دنیای وی یک جای قبر من نیست. من کجای نگاه نکنم وی رو میبینم. وی حتی هنگامی به چشم من نگاه کردن مرا نمیبیند. مایلش بسیار زیگ نشو کنونه. تو چه خیلی انسان هستی ها؟ برای چی دیلت رو با وی نمیکشوی؟ رو برویش برایو بام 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 انا همین خیلی دوست داشتنت رو گبزن. بگذار وی فکر کردن گیرد. اکا تو مرا گوش نمیکنی. دختر مرا دوست نمیدارد. دوست نمیدارد میگویم. اکاش هم رفیق جانی من است. این کارو کردن نمیتوانم. تو چی حکایه نقل میکنی؟ دختر دوست داشته من با دشمنی من خانه‌دار شد. آیا من از وی روی گردانم؟ ها؟ روی گردانم؟ نه، روی نگرداندم. چرا؟ چون که در عشق حساب و کتاب نیست. برعکس امروز برویم براید با او دوست داشتنم را میگویم. چرا؟ چون که در عشق منطق، ماتماتیکا، اتیکا، استتیکا هم نیست. اکا لیکن خودت از حد گذراندی. تو با زن خانه‌دار یک جای بودن میخوایی. تو چی گفته ایستاده ای؟ عشق میگویم اکا. عشق ماتماتیکا، منطق، اتیکا زدگی اکا. عشق همه خیلی بازبینه که مرده را زنده میکنه اکا. درست میگویی. عشق و رنجهای عام. یک فکر کن. دوست میداری لیکن گفتن نمیتوانی. عشق در درونت مثل سیمخوار است. دراز میکشی دراز میشود. همه جاتو میکنه میگیره تمام. چرا دوست داشتنت رو گفته نمیتوانی؟ یگان کمبودی دیگر داری؟
اگر دوست داری گپ میزنیم. اکا من 100% میگم عیب ندارم. دختر مرا دوست نمیداره. اگر دوست بداره کو میگمش. کسی که دوست نداره چه دلت میکشی؟ برای همین به همین عشق همون زندگی کرده میگردم. تو چی ها گفته ایستاده‌ای؟ عشق یک نفر است. چی گفتن دیگر نفر مهم نیست. تو فقط با دل خودت مسئول هستی. عشقت را باید صاحبی کنی. با عشقی تو زنجیر زدن ترسانچک بیچاره عشقت رو گفتن نتوانی عاشق نشو. چی عاشقی برای تو میمون بازی است؟ زبان تو رو میبرم. اکا یکم گپ شد. این افراد رو گرفته بریدو تا سحر بزنید. اکا چی شد؟ چی خفه شدی؟ نه در اینجا خشنو گپ زده بودی؟ چی بلو زد اکا؟ اکا موضوع عشق تماما موضوع دیگر است. التماس هم فکرت نیستم گفته با میزنیم من با خودت نکوی صغیرات میزنن هم قسخت میزنن که رنگ حیوانانی پتو. بین عشق این عالم دیگر است. در دنیا چقدر آدم باشد همین قدر عشق وجود دارد اکا. نه گوش که عشق بینوا است. اسراف وقت است. عشق یک آب است. نوشیده بهوش شو اکا. عشق یک اقیانوس است. اگر لودکت شکاف باشد در اقیانوس غرق میشوی. انا تو باری آدما غرق شده میمری اکا. عشق کتی بازی نکن. میدونی عشق چیه؟ عشق این عشق است. دهانش رو بسته بعد زنید. فقط برویش نزنید. بعد با دختر معقول نمیشود. احمد اکا کدست ما بقب اکا داروش نزنین گو فهمیدی؟ ملادیس اکا یک گپ بین خودمون من همه عشق رو زدگیم چی فهمیدی؟ چی شد مادر؟ چرا با من خبر ندادید؟ پسرم سحر یگان گپ نبود. حرارتش بدتر بلند شد. ما هم دختر رو دعوت کردیم. از حرارتی بلند سوخته ای شد از کودک. آرام باشید آقای رفعت. روزهای آخر اوج کسلی گریپ است. این چه گریپ است؟ کودک رو با بستر افکنده است. داروی تب دادم. حرارتش آهسته آهسته میفراید. طاهر پیش از این بیمار شده است. حرارت بلند برایش خطرناک است. همیشه ناز نگاه کنید کفایه. مایلش نگاه میکنیم. برای آمدنتان تشکر زیاد. خیر نباشد. خدا شفا دهد. ای جانکی من. دکتر لبه آقای رفعت. این طاهر جان کی این احوال چقدر دوام میکند؟ این مسئله گپ زنی. مسئله طاهر را با شما پیشتر گپ زنان کرده بودم. گپ زده بودیم. خیر چی؟ دیگر گپ زدن نمیتوانیم؟ 1000 بار شودم من گپ زدن میخوام. آخر من پدر هستم. البته شما درست میگویید. طاهر یک ضربه خورده بود. میدانید لیکن این مشکلات موقتی است. وقتش اومد درست میشود. من هم همین رو پرسیدنیم که وقتش کی میآید. هنگامی که خود را پورا در امنیت حس میکند گپ زنی را سر میکند. هیچ پروا نکنید. برای این باید در یک محیط سالم زندگی کند. خیر مایلش یعنی یگون چیزی نام نیست. خب تشکری زیاد. خوش آمده. شب خوش. مادر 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 جو خوابم برده است. شما را خواب کنید. من بالای سری طاهر میشینم. تو؟ بله من آخر من پدرش هستم. مایش برخیزید مادر جان بیایید.
یک نقشه دارم. بحری را میکشیم. اگر موفق شویم آبرویمان را باز به دست آورده یک قدم پیش میرویم. امشب برای من از تویر دیده یگان موضوع مهم نیست. کودک بیمار تا سحر بالای سرش باید انفجار شود. خدا نگاه دارد. اگر حرارتش بالا شود خوب نیست. این خیلی رفتن نمیتونه. دیوانه چیه؟ در این خانه همه از تو زیادتر به تویر نزدیکند. با تو مانده است. گذار مادر و بیبیش نگاه کنند. گذاشته نمیتوانم. با کسی امانت مانده نمیتوانم. مرا دیوانه نکن. زود بیا کار داریم. مرا مجبور نسازید. آمده نمیتوانم. بختیار نقشت را بسیار جدی بازی نکن. پدری کودک تو نیستی. پدری اصلش این کاری کردگی تو را به این هم نمیکرد. تو این خیل همکنی از تو شبهه میکنند. کودک را به ایلم گذار. زود بیا. چرا با ایلم گذارم؟ در بالای سرش نخست خواب رود. خدا نکند حرارتش بالا شود. مانده نمیتوانم. نمیآیم. خیره کن. چیکار میکنیم اکا؟ بحری رو پخش میکنیم. دمت را گیر ابله. رفت شکر نباشد چه خیل میکشیم؟ خب پگو پخش میکنیم. چه خیل پخش میکنیم؟ بای آدم همراه لشکرش میگردد. امشب همون مکانش خالی بود. از همین فرصت استفاده کرده پخش میکردیم. طاهیر گفتو کم چیز گفتو نیامد احمق. یک چایمان چای نوشیم. اگه خوابمون نبرد یک چایمان. مایلش خیرسی بهتر بیا. چای رو من برای خدا میمونم. من هم یک پیاله می نوشم. تو چی گفتی؟ مایلش که بیاشید من تیار میکنم. شوخی کردم. طاهر جان پسر جانم میدونی چی کار کنیم؟ من با تو یک افسانه نقل کنم تو باشی تا سحر با راحت خواب رم. انشالله سحر وقتی که از خواب بخیزی نقص میشوی. مایلش گوش کن. بوده است نبوده است در دوره های پیش یک بچه زیبایی شبکه سرخ بوده است. یک بچه زیبایی شبکه سرخ بوده است. کلچه های پخته مادرش رو گرفته به جنگل به بیبیش می برده است. ناگهان در رو برویش یک گرگ بد برآمده است. پسرک شبکه سرخ تو با کجا می روی؟ من همه طرف جنگل را نقص می دانم گفته است. پسرک شبکه سرخ گفته است همه کلچه های پخته مادرم رو به بیبیم می برم لیکن روی خانه بیبیم را فراموش کردم گفته است. این را دیده گرگ بزرگ این خیل باشد کلچه ها را با وی برده نمیتوانی. پسرک شبکه سرخ درست برده نمیتوانم. گرگکه کلچه ها را یک جای میخوریم گفته پرسیده است. یک جا نشسته این کلچه را هپ خوردیم. ناگهان با چشمون پسرک شبکه سرخ گوشهای گرگ افتاده است. گرگکه چرا گوشهای تو اینقدر کلان؟ برای تو را نقصتر شنیدم گفته است. نباشد بینیه چرا اینقدر کلان؟ آن وقت گرگ بینیش رو از نظر گذرانیده؟ نه بینی من کلان نه. باز برای من بسیار میزیبد گفته است. چی خیل؟ با تو معقول شد افسانه من. آفرین با تو. حاضر من از آشخانه برای تو آب بیارم. تو باشی چشمانت را پوشیده نغزکک خوب رم. مایلش